داریم میریم وارد واکینگ استریت سایگان بشیم. میگن که شبیه واکینگ استریت پوکت یا پاتایا و اینجور چیزاست. بیا هانوئی. بیا هانوئی. حبیبی کام تو هانوئی. از این مغازه خرید کردیم. یعنی عجیب ترین خریدی بود که تو زندگیمون کرده بودیم. ماجرای ویتناممون رو شروع کردیم. با ترافیک هانوئی مواجه شدیم. این اول راهنمامون داشت میگفتش که این خیلی شهر پرجمعیتی، 10 میلیون نفر اینجا زندگی میکنن و همیشه ترافیکه. اینم اولین مقصدی که امروز اومدیم توی ویتنام که یه دونه معبده. اینجا کلا اسمش هست معبد ادبیات و توی همون اوایل که این شهر هانوئی تأسیس شده بوده قرن 11 بوده. چند سال بعدش این معبد تشکیل میشه و همینجا هم یه دانشگاه میزنن. به خاطر همین خیلی این معبد رو با ادبیات و علم و اینجور چیزا نزدیک میدونن و بهش میگن معبد ادبیات. لاک‌پشت یکی از حیوانات نمادینشونه توی ویتنام. به عنوان یه مثلا فرشته بهش نگاه میکنن. یکی از 4 تا حیوان نمادین مهمشونه. به خاطر همین گذاشتنش زیر این یادبودهای دانشمندای مختلف. تمام اینا یادبودهای دانشمندای مختلفشون. و اولین حیوانی هم که براشون خیلی مهمه همون درگنه، اژدها. اینم حیوان بعدیه که براشون خیلی مقدسه. از اون 4 تا حیوانی که گفتیم یکیش لاک‌پشت یکیش درگنه که بهش میگن یونیکورن، ولی خب اصلا شبیه یونیکورن خودش هم میگه نیست. اسب تک شاخشونه این. بیشتر شبیه شیر و ببره. حالا اون یکی حیوانی هم که از بین این 4 تا هنوز نگفتیم ققنوسه که هنوز ندیدیمش. ققنوس نکنین توی معبداشون نوشته‌های چینی زیاد دیده میشه، به خاطر اینکه قبل از اینکه نوشتارشون رو تبدیل کنن به اینکه فقط حروف لاتین استفاده کنن به چینی می نوشتن. یعنی یه زمان چین کنترل اینجا رو به دست داشته، بعدش فرانسوی‌ها میان اینجا رو میگیرن. حالا کامل راجع به تاریخش صحبت میکنیم، ولی فرانسوی‌ها که میان دیگه همه چی رو به لاتین تغییر میدن. حالا پشت همین موزه‌ای که دیدیم یه موزه دیگه است که از داخل راه داره. این اولین دانشگاهی بوده که توی ویتنام زدن. ولی الان دیگه دانشگاه نیست، فقط موزه است. مراسم جالبی داره اینا. الان وارد خود سالن دانشگاه شدیم. اینجا میگه که این اولین مستر دانشگاه بوده و کاملا هم ویتنامی بوده و اینو به عنوان استاد کل نسل‌های ویتنام میشناسنش، ازش یاد میکنه. چه بامزه‌ن اینا، لباسای خیلی قدیمی و سنتی ویتنامی. ما بالاخره پولای ویتنامی گرفتیم و نگاه کنید روی تمام پولاشون میگه پرزیدنت هوچیمی هستش و اینورم که کلا رو بقیه اون قسمتاش دیگه چیزای جاهای جاذبه های این کشوره، یعنی جاهای قشنگ و موزه و ایناش. ولی خودش واحدش هم کلا خیلی ضعیفه. این 20,000 تا
میشه کمتر از $1، یعنی میشه مثلا 80 سنت. بعد ضرب در 4ش بکنی، بعد 5 تا صفر برداری. این معبد خیلی معروفه چون تو قرن 11 ساخته شده. بهش میگن معبد تک ستونی. میبینین که روی دونه ستون ساخته شده و اولین شاه ویتنام اینجا ساختش دستور داده بوده، چون که اون بچه دار نمیشده و دعا میکنه که بچه دار بشه. بعد بودا میاد به خوابش، توی خوابش بودا روی نیلوفر آبی نشسته بوده بودا و به خاطر همین این میاد معبده رو اینجوری روی آب میسازه، حالت نیلوفر آبی. بعدش هم تازه بچه دارم میشه و دیگه میاد به افتخارش اینو اینجوری به این شکل میسازه، به افتخار بودایی که تو خوابش دیده. آخه بیا عزیزم بیا. ایول بالاخره یه بار از این نارگیلایی که خریدیم توش هم میخوریم. این راهنمون حتی نارگیل هم برامون نصف میکنه، قاچ میکنیم، همه کار گوشتشو در میاره. خیلی چسبیده این نارگیله. اومدیم توی دونه کوچه خیلی باریک و حس ویتنام رو اینجا آدم میتونه بگیره. که اصلا رد شدیم حالت سبک فرانسوی داره. ببینید قشنگ استایل خونه ها، پنجره ها که کنار همه خیلی واسه این بالکنای ساختمونای سفید با بالکن. کلا شهر هوشیمین 3 تا بخش داره. یه بخش قدیم داره که هتل ما توشه، یه بخش فرانسوی داره که بیشتر ساختموناش تو دوران استعمار فرانسه ساخته شده مثل اینجا. اون بخش سومش هم فاصله بینشونه. میداره گفتش یکی از کارهایی که میکنیم باید حتما سوار اینا بشی. 300,000 تا عوضمون گرفت، گفت 100,000 تاش هم تیپه که از اول باید یعنی انامو بهش بدیم. بعد طرف اینجا دوچرخه میزنه ما رو یه ساعت میبره سمت ترن. من واقعا حس بدی دارم که یه نفر این پشت داره انقدر با سختی چیز بزن پدال میزنه که ما رو ببره این ور اون ور. یهو آوردن گفتن بعد از اینجا با این ادامه بدین دیگه، چون خیلی دوره نمیتونین راه برین، بقیه‌اش دیگه چاره‌ای نداره. از طرف دیگه آدم میگه که خب این درآمدش از همین راهه، داره از طریق فعالیت بدنی یه درآمد خوب و مناسبی کسب میکنه، پس شاید هم غیر اخلاقی نیست. خیلی بحث نمیدونم پیچیده‌ایه، من که مغزم هنگ کرده، ولی خب فعلا این آقا داره میبرتمون دیگه. شما با کلی دردسر آخر اومدیم توی دونه کافه نشستیم که بغل این ریل قطاره باشه. این کافه های بغل این ریل قطار جزو فعالیت های محبوب این شهرن که می‌بینین. حالا اینجایی که ما اومدیم فقط همین یه دونه کافه است، ولی اون قبلش رفتیم اون مرکز اصلیش که کلی مثلا کافه های مختلفه بسته بودنش. گفتن که اینجا چون خطرناکه بعضی وقتا پلیس میاد کامل میبنده و نمیذاره این کافه های دور و بر کاسبیشونو بکنن. بعضی وقتا رشته میگیرن باز میکنن. حالا آخرش با کلی جابجایی و اینا و کلی هزینه اضافه اومدیم رسیدیم به این کافه‌ای که الان توش نشستیم. یه لحظه این دریاچه باحال رو ببینیم که وسط شهره. خیلی فضای باحالی داره این دریاچه. همینجوری با ماشین از بغلش رد می شدیم حال کردیم، دورش شلوغ پلوغ، بعد جو باحال. حالا داریم میریم سمت اون معبده که وسط دریاچه ساخته شده. از این پل هم قرار رد شیم. چی چیز باحالیه. اوه واو این پیپه فلوت
اوه اوه خیلی خفن بود. واو. فوت بود، میگم پیپ بود، فلوت بود، سوت بود، چی بود، همه چی دارم. بلیت اینجا هم نفری 50,000 تاست، یعنی $2. آره. همینجا گفتم دیگه تا اوایل ولاگه یه توضیح مختصر راجع به تاریخ ویتنام براتون توضیح بدم. 1000 سال دست چین بوده. بعد از 1000 سال که دست چین بوده، اینجا برای اولین بار میاد یه امپراتوری مستقل تشکیل میده و دیگه دوران طلاییش ایجاد میشه و کلی ساخت و ساز میشه. و سال 1850 اینا فرانسه میاد اینجا رو مستعمره خودش میکنه. بار تحت رقابت با انگلیس که رفته بود میانمار رو گرفته بوده، فرانسه میاد لاوس و ویتنام رو میگیره که از انگلیس کم نیاره و یه 100 سالی دست فرانسه بوده تا اینکه تو جنگ جهانی دوم ژاپن میاد اینجا رو میگیره موقتا. و بعد از اینکه ژاپن اینجا رو میگیره، این جنبش‌های استقلال را میفته. این هوچیمین که رهبر استقلال اینجا بوده میاد جنبش‌های استقلال رو شروع میکنه و از فرانسه مستقل میشن. همچنین از ژاپن که تو جنگ جهانی دوم شکست میخوره کلا میکشه کنار و بعدش هم میان از فرانسه مستقل میشن. ولی فرانسه قبول نمیکنه، میاد حمله میکنه. 9 سال وارد جنگ میشن تا اینکه بالاخره کامل فرانسه رو شکست میدن و استقلالشون رو به دست میارن. ولی بعد از اون هوچیمین که حکومت کمونیستی رو انداخته بوده، سمت شمال بودن، سمت جنوبش اونایی که مخالف کمونیسم بودن همه جمع میشن و جنگ داخلی ایجاد میشه. و از اون طرف آمریکا که به شدت میترسیده از اینکه کمونیسم داره اینقدر زیاد راه میفته توی آسیا جنوب شرقی، به خصوص بعد جنگ جهانی دوم، این کشورها داشتن دونه دونه مستقل میشدن از مستعمراشون و از استعمارگراشون و سیستم کمونیستی رو مینداختن. آمریکا برای اینکه جلوی گسترش اینو بگیره میاد از قسمت جنوبی ویتنام که ضد کمونیستا توش بودن حمایت میکنه و به شدت توی جنگ دخیل میشه که نذاره حکومت کمونیستی ادامه پیدا کنه و بمبارون میکنه شهرهای مختلف ویتنام. بعد یه مدت اصلا آدما نمیدونستن چرا دارن میجنگن. آمریکایی‌ها، سربازای آمریکایی خودشون شک میکنن، میگن اصلا ما چرا داریم میجنگیم. مردم آمریکا میگن آقا ما چرا هنوز تو جنگ ویتنام هستیم، چه خبره. آمریکا دیگه مجبور میشه از جنگ ویتنام هم بکشه بیرون چون که دیگه حمایت مردم نداشته و آخرش هم کمونیسم میبرن و میان سیستم کمونیستی رو اینجا راه میندازن. ولی به خاطر اینکه اون سیستم جوابگو نبوده و همونطور که توی هیچ کشوری جواب نمیده سیستم کمونیسم، میاد اصلاحاتی میارن تو سال 1980 خورده به اسم دویموی که سیستم اینجا رو میکنه ترکیبی بین کمونیسم و بازار آزاد، همونطور که مثلا الان چین یه سیستم مشابهی داره. و بعد از اینکه این اصلاحات دویموی ایجاد میشه، خیلی کشور میره رو به پیشرفت و اقتصادش و اینا بهتر میشه. ولی همچنان به خاطر اینکه تک حزبی هست سیستم کشور، خب فساد توش زیاده، اختلاف طبقاتی خیلی زیاده. ولی کشور الان مسیر رو به پیشرفت رو داره و جایگاه خودش رو به عنوان یکی از قدرت‌های اقتصاد و تکنولوژی توی ناحیه دوباره به دست آورد. اینجا رد شدن از خیابون کاملا سیستم ایرانیه و ما اینجا از آموزه‌های وطنی میتونیم استفاده کنیم. نسبت به بقیه خارجی‌هایی که میان اینجا وضع بهتری داریم. آقا نگاه اینجوری بر رد از لایه موتورها و همه چی کاملا وطنی. وطنم پاره تنم. مرسی که به ما یاد دادید. نکو اینجا هم یه دونه رستوران دیگه است وسط خیابون. ببینید کل این میزا رو گرفتن مهمونی دارن نایس، very nice. داریم میریم بالای این ساختمون برای روفتاپ بار که بریم یکم بافت شهری رو توی شب از بالا ببینیم. رسیدیم به این اسکای بار. بیا اینجا تو آینه. یا نوشیدنیاشو ببین چه خوشگله.
good. But we need to check out Monaco. بذار اون برش هم برم بگیرم. I am here on my British passport. آره بگو. آره. Do you think we can move maybe one this way or I'm going to talk to these people over there. واو چه کبابایی. منم زدم تو کار سالم زیستن، دارم گریپ فروت میزنم با اون یکی جک فروت گرفتیم، میوه‌های خیابونی. حالا برگشتیم تو همون بازار چیز ریل قطار. دفعه تو شبش اومدیم امتحان کنیم که ببینیم باز کردن ریل این قسمت مارکت بازارشو یا نه، و بازه این دفعه. به به. ولی نمیدونم قرار قطار رد شه یا نه، امیدوارم همچنان قطار باشه. بچه ما بعد از ظهر خیلی سرخورده و دل شکسته شدیم، چون اینجا رو خیلی دوست داشتیم تجربه کاملی ازش داشته باشیم و یکم هول هولی شد و جایی که نشستیم اونقدی شیک و پیک نبود. حالا شب اومدیم یهو همجوری اتفاقی گفتم بیا بریم یه سری بزنیم ببینیم قضیه چیه. تا رسیدیم دیدیم هم جای خوب برای نشستن هست، هم قطار داره به زودی میاد و عالی شد دیگه. الان همینجا میشینیم سفارش میدیم و قطار رو میبینیم. آدم خوشگله تو شب، چرا خیلی تو شب باحال‌ترم هست. ببین چقدر جو این خیابون باحاله تو شب، واقعا لذت بخشه. خیلی خوبه. ملت همه آماده‌ان الان که این قطاره بیاد رد شه. ما هم اینجا ماچه‌هامون رو گرفتیم و منتظریم. الان همینجوری اینجاها پر کافی شاپه و هنوزم میشه روی این ریل راه رفت. تا وقتی قطار نزدیک نشده میتونیم همینجوری اینجا راه بریم و اینجا همه نشستن منتظرن که این قطار بیاد. های این بار وسط ویتنام توی یه کافی شاپ محلی نشستیم و هر چند ساعت یه بار قطار رد میشه از کنارمون. چقدر ترسناکه. چقدر از بیخ گوشمون رد شد. اینم از آخرش. حالا همه میتونیم این بپریم وسط. اینا در واقع در آبجوشونه میذارن اونجا، این رد میشه بعد میشه شبیه پلنگ. چقدر جالب. حالا رسیدیم به بازار شب هانوئی. ببینیم این دفعه این بازار شب توی این شهر قراره چه شکلی باشه. خیلی شلوغه. واو. بچگیمو کلا با اینا سفری کردم. با این مولا رو با خیلی خفن.
چیز خوبیه. بچه ها مقام طویل ترین بازار شبی که ما رفتیم توی این 6 کشور آسیایی که توی این سفر رفتیم همین بازار شب هانوی ویتنام بود. هرچی میریم تمام نمیشه. واقعا اینجا همین وسط خیابون داره میخوره، اون برم داره میشوره، اون برم داره میپزه. اصلا فاز این شهر واقعا زیباست. خیلی محلی خیابوناش اصلا خیلی حس جالبی داره. میگه 99,000 تا بده هرچی میخوای بخور. ببینین چقدر ماهیاش تازه است که خرچنگ هنوز زنده است و داره تکون میخوره. نه دیگه تکون نخور. ببینید که اینجاست. چطوری؟ خوبی؟ چکرم. آره خوش اومدی به ساویس اینجا. آره قرار بقیه راه رو با هواپیما بریم دیگه. بفرمایید هواپیما امروز. کردن این اودایی هستش که توی معابدشون به کار میره. ببینید چقدر اودای رنگی درست کردن و ملت هم میان اینجا میتونن با این اودا عکس و فیلم بگیرن. کلا توی این روستا شغل اصلیشون همین تولید چوبای اوده که به رنگ‌های مختلف تولید میکنن و میفرستن به شهرهای دیگه به عنوان عود معابدشون. حالا این چیه بالا؟ اینم چوبیه که از بمبو میاد و این قسمت عودشه که از تو دستگاه در میاد و بوی دارچین میده. اینجا اومدیم کارگاه تهیه این اودا. خیلی هم راحته. یه دونه از این سیخا برمی‌دارید میذارین این داخل این سوراخ و از اون ور میفته. نگاه کن الان من روشن میکنم. اینو من میذارم دیگه از اون ور بیرون. اینم میشه اوده. این مواد اوده که دارچین هم توشه، یعنی اودش قشنگ بوی دارچین میده. خیلی جالب. بریم اینا رو بسوزونیم. رسیدیم به شهر نینبین که اولین پایتخت این کشور بوده و ببینید یه شهر کوچولویه. قراره الان اینجا هم قایق بگیریم کنار رودخونه. الان پیاده شدیم به ساندویچ بگیریم. بعد اینجا نگاه کنین مثلا یه سری هتل موتل هم ساختن. بعضی از توریستا میان مثلا یکی دو شب هم اینجا میان. ببین چه تبلیغ هانوی رو کردن. رو آبجوشون نوشته بیا هانوی. بیا هانوی. حبیبی کام تو هانوی. غذاهای سنتیمون رو گرفتیم که اینجا خودشون بهش میگن باگت ولی در واقع توش غذاه. مسیر قایقمون رو شروع کردیم. ببین از همین اولش چه طبیعت زیبایی داره. طبیعت اینجا تازه ابریش انقدر قشنگه. بچه ما برامون سوال پیش اومده بود که این خانومه با این اندام ظریفش چجوری صبح تا شب همینجوری داره پارو میزنه و توریستا رو میبره. بعد که یهو وارد عمل شد فهمیدیم که نه، مثل این که خیلی از همه اعضای بدنش استفاده کاره. قشنگ اصلا آپتیمایز شده از قضیه. کاملا جیم رفتن هم نمیخواد اصلا. کلا من فکر کنم فردا بیام اینجا یه دور پا بزنم. دقیقاً.
رسیدیم. به به بودمون رو وسط قایق میخوایم روشن کنیم اگه بشه. دست در دست هم دهیم. تیم ورک. آها. خب اینم از عود ما که روشن شد 3 نفره. بوی داشتیم واقعا میده؟ آره خیلی بوی قشنگه، خیلی بوی قشنگه. ملایم و آره لذت بخشه. جالو ببین قشنگ دستم میرسه. سر نخور. Pretty good. مقصد دوممون توی نینبین معبد کوهیه که قراره دوباره مثل کشورهای دیگه یه عالمه از پله بریم بالا تا بهش برسیم. اسم معبدش هست بیگ دا. پیش به سوی معبد تپه‌ای. اولین مرحله رد شدن از این پله که روش کلی عکسای خوشگل گرفتیم. آره. ببین اینجا گفتش دلیل اینکه 3 تا بودا میذارن اینه که یکیش نماد گذشته است، یکیش حال، یکیش آینده و کلا میخوان بگن که آقا گذشته فقط درسه، نباید هرسشو بخوری، درس بگیری ازش، تو حالت کارهای خوب بکنی که نتیجهشو در آینده بتونی ببینی. This one is a mountain god temple. Oh. To take care of the mountain area. مقصد بعدی معبد امپراتوری قدیم این کشور اومدیم که میگن بهش Ancient Temple, Ancient Kingdom Temple و الان دیگه میخوایم بریم داخلش رو ببینیم قبل که تاریک بشه. چون همونطور که قبلا گفتیم این شهر نینبین قبلا پایتخت امپراتوری بوده که تو قرن 10 میلادی تأسیس شده، ولی خود این معبد تو قرن 17 تأسیس شده، منتها سیتادلش خیلی قدیمی تره، مال همون زمان باستانه، مال همون زمانی که امپراتوری تشکیل شده. اینا هم مجسمه های به قول خودشون یونیکورنشونه که جلوی سردر میزنن به عنوان محافظ سردر معبد. ببینین چه اسب تک شاخی خوشگلی دارن. از اونجایی که اینجا محل اولین سلطنت کشور ویتنام بوده، داستانش اینجا بازگو کرده. این پسر بچه اولین شاه ویتنام بوده که از بچگی با خودش تو فکر این بوده که همه رو بیاره متحد کنه و استقلالشون رو بگیرن و تبدیل بشه به امپراتوری، و اینجا نشون میده که در نهایت موفق میشه، همه رو متحد میکنه از گروه‌های مختلف و شاه میشه.
بعدش این شاه 3 تا پسر داشته. موقعی که میخواسته شاه بعدی رو تعیین کنه خب انتظار داشتن پسر اولش انتخاب کنه، ولی میگه پسر دوم لایق تره و پسر دوم انتخاب میکنه. این باعث میشه پسر اول داداش خودش رو که پسر دوم بوده بکشه و چون پسر سوم 6 سالش بوده شاه بعدی مشخص نبوده و شاه اول این پسر اولیه و خود شاه توسط یکی دیگه این وسط کشته میشن. به خاطر همین ملکه میاد با یه جنرال دیگه ازدواج میکنه که این میشه شاه جدید، چون پسر سومیه 6 سالش بوده نمیتونسته شاه ملکه 2 تا شوهر داره. آره بعد تازه این یکی شوهر هم باز کشته میشه و باز ملکه میاد با یکی دیگه ازدواج میکنه و اون میشه شاه جدید و اون شاه سومیه یعنی شوهر سوم اون ملکه تصمیم میگیره که پایتخت رو از اینجا از نینبین ببره هانوی. اینجا میگه که همه با هم بند و بساط جمع کردن بردن شاهنشاهی رو به هانوی و اینجا خالی میمونه. این محل سلطنتشون که ما الان توشیم توسط طبیعت و سیل و اینجور چیزا تخریب میشه. تو قرن 17 هم میان اینجا رو بازسازی میکنن به عنوان یه مکانی که اولین سلطنت ویتنام تو شکل گرفته برای بزرگداشت این مکان میان بازسازیش میکنن و معبد توش میسازن که به افتخار اون شاههای اول ویتنام بتونن اینجا رو همچنان داشته باشن. ضمناً دلیل اصلی این که شاه سوم تصمیم میگیره پایتخت رو منتقل کنه به هانوی این بوده که احساس میکرده این منطقه ناحیه خیلی کوچیکیه، جا کم داره برای رشد و پیشرفت پایتخت این کشور و میگه که هانوی خیلی مناسب تره برای همچین مقصودی، واسه همین کلاً جمع میکنه میره اونور. این انتری وروداشو اینجوری درست کرده بعد وارد قاب عکس بشی. دیگه که دلیل که اینجوری درست کرده اینه که وقتی که پاتو میاری بالا سرتو میاری پایین و حالت احترام گذاشتن داره به اون جایی که داری واردش میشی. برای همین این مدلی درستش کردم. ای کلکا چه احترام واجبه اینجا. This temple have a dragon. Another temple have no dragon. که اونجا هست به عنوان شاه اول ویتنام گذاشتنش، مثلا ماکت اونه. بعد 3 تا پسراش هم دور و برشه، 2 تا پسرش رو اون طرف میتونیم ببینیم، یکی دیگه از پسراش رو این طرف میتونیم ببینیم و این پسر اولیه رو به خاطر اینکه خیانت کرده یه جهت دیگه گذاشتن نسبت به اون 2 تا پسر دیگه‌اش. می‌ذارن با طلا پوشوندن اجدهای برجسته‌شون. این معبد از همون قرن 17 هم که ساخته بودن تا الان نه بازسازی شده نه دست خورده نه هیچی، واسه همین خیلی قدمت داره و خیلی براشون با ارزشه. بچه‌ها ما از تور نینبین برگشتیم، نیکا رو گذاشتیم یه سری کار ناخون داشت. با بالا اومدم اینجا دوباره. بگو. اینجا اومدیم خیابون ترین استریت، درسته؟ آره. اینجا بیاد قطار رد شه، درسته از همین جایی که وایسادیم. شدی نه آبجوش رو ریخ رو پای من. ببینید پاییناشو میبینی اینا خیلی نزدیک میشه. من واقعا ارزش رو داشت دوباره بیام. همین قیافه والاری که دیدم اینقدر هول کرد آبجوش ریخ رو پای من روزمو ساخت عالی بود. من برای مسیر پیاده رویمون 2 تا آبجو گرفتم، یکی بیا هانوی، این یکی بیا ویت. همش دارن تبلیغه که توریسم کشورشونو میکنن رو آبجوهاشون به زبون فارسی اونم. نه ولی واقعیت اینه که به بیر که هم آبجو میشه میگن بیا. بچه‌ها حالا برگشتیم به بخش مورد علاقه من از شهر هانوی. این دفعه والا رو آوردیم که با بیر کورنر هانوی آشناش کنیم. آقا ساعت الان 12:06 نصف شبه و اینجا همچنان زنده است از 3-4 صبح حتی بیشتر. والا تازه دیشب رسیده، بقیه سفری که با ما نبوده، واسه همین هنوز جت لگش برطرف نشده. تازه میخوایم بریم غذا بزنیم نصف شب. من 8:30 صبح بعد وسایلمون رو جمع کرده آماده تاکسی میاد دنبالمون بریم سوار
اینجا رو نگاه کن، یه دونه بکپکر هاستل داره. کلی از آدمایی که میان اینجا به صورت هاستلی و کوله‌گردی میان. واقعا سبک سفر جالبیه. به خاطر همین تو این خیابونم توریست زیاد میبینیم. پر این هاستلای بکپکریه اینجا. بالا قلیون هم میدن. شات مجانی بهمون دادن. آخرش ما از باربیکیو خیابانی ناامید شدیم. داشتن جمع میکردن و اینا، فقط بارا باز بودن. سر از اینجا در آوردیم که اینم داشت میبست، سری گفتیم آقا نبر، ما میخوایم این غذا بخوریم که گفت این غذاهاشو نداره، این غذاهای هات پات و نمیدونم گریش فوداشو دیگه نداره، ولی یه سری چیزا داشت که ما گرفتیم. البته هنوز غذای من نرسیده و اسمش هم نمیتونیم تلفظ کنیم وگرنه تلفظ می‌کردیم، ولی غذاش خیلی خوبه. سوفا خیلی خوشمزه تا حالا. است، فوق‌العاده است. تنها چیزی که میتونیم بگیم این اگ روله. اسپرینگ رول. That's it. بزنیم. غذای منم هنوز نیومده. من میگو پلو گرفتم ولی بچه‌ها غذای شما اومد. شدن گرفتم. به به. اینم شریمپه. دیگه صبح روز سوممونه توی ویتنام. دیگه از هانوی زدیم بیرون، داریم میریم سمت شرق و میریم یه قسمت دیگه کشور ببینیم. میرسیم به دریای چین و میریم یه سری جزایر خیلی معروف ویتنام، هالونگ بی و کتبا رو اون طرف میبینیم. با کشتی کروز میریم. You know the drama is never ending. Don't let it get the best of you. And all the fake friends just keep pretending. That's how the little things get huge. Paralyzing every pore. Oh, you feel it taking over you. To the center of your core. The lies are getting overused. Feel caught, I'll be there when nothing really seems to move us forward. خب دیگه از با این راننده عزیزمون که تورمون فرستاده بودم خدافظی میکنیم و میریم سمت کروزمون. اینجا همینجوری گروه های مختلف دارن با اتوبوساشون میرسن. قراره که کروزا همه از ساعت 12 و 45 دقیقه ظهر شروع بشه. اول از همه وارد این قایق میشیم، بعد میبرتمون داخل کروز. ماجرامون از اینجا شروع میشه. ماجراهای خلیج هالونگ و کتبا. جریان ما اینجا آره به به، همینجا. عجب جایی پیدا کردیم. بالاخره رسیدیم به کروزمون. الان این قایق میره اینجا پارک میکنه و وارد کروز میشیم. امشب قراره تو یکی از اینا بخوابیم، تو یکی از این اتاقا. ایوه چه بالکنای باحالی داره. امیدوارم مال ما بالکن داشته باشه. هلو خوبه، کشتیه خیلی باحاله. دقیقه اینا دارن دست میکنن. اینا بیشتر هیجان دارن، ما داریم وارد میشیم خودمون.
چین چاو. الان دیگه ما رو نشوندن روی این میزا نمیدونم چه خبر شده اما خوش آمدگویی کرد. And now our staff is finishing everything to set up our journey discounting Lana Bay. برنامه تورمون الان برامون آوردن و من حسابی ذوق کردم. الان سوپمون و سالادمون و با اسپرینگ رولامون رو آورد. درمون هم همینجوری هی قشنگ و قشنگ‌تره که ببین دقیقاً شبیه راه هتله. ببینید This has a king bed. چرا؟ Oh. واو. چقدر قشنگه نیکا. وای چه بالکنی. نگاه کن این خانومه وایستاده اینجا داره مشروب و چیزای دیگه میفروشه. از اون بالا داره صدا میزنه که بیا بخر. چجوری میفروشه حسین؟ ببین یه دونه تور اینجا رو قایقه داره. بعد وسایل چیزی که میخوای بخری و میذاره رو اون توره میفرسته بالا اتاق پولو میذاری توش برمیگردونه پایین. من فکر کردم باید با قایق بریم بغلش الان فهمیدم مستقیم میفروشه با اتاق. بفروشیم بخر یه چیزی ازش بخریم ببینیم چجوری. This is the coolest thing I've seen. This is so cool. آره از وسط This is so... کشتی وای. از این مغازه خرید کردیم. یعنی عجیب ترین خریدی بود که تو زندگیمون کرده بودیم. حالا پولشو هم میذاره توی توره میفرسته پایین براش. درسته داره لایف جکت ولی درسته اجازه بدیم که اول بپریم. اوه الان میزنن بهتون. حالا اومدیم رو عرشه طبقه بالایی. اینجا قسمت جکوزیشه و فکر کنم یه طبقه دیگه هم بریم بالا دیگه بشیم برسن. بریم یه طبقه بالاتر ببینیم چیه. اوه چراغاش هم روشن کرد. با این دوستای استرالیاییمون کلی رفیق شدیم اینجا گپ زدیم راجع به تجربیات سفرمون و اینا. Nice to meet you guys. باحال بود نه خیلی جو باحالی داشت. خیلی گرمه. آره. وقت شامه برای شام بوفه داریم. اینم همون رستورانیه که توش ناهار خوردیم ولی این دفعه غذاش به صورت بوفه است. ببینیم چیا داره. این چیه؟ این سوپ کدو تنبل. کدو تنبل. میگوها رو ببین. غذاش حسابی محلیه ها. این طرف خوراک اختاپوسه با یه سری سبزیجات. این طرف هم نودل با یه سری سبزیجات و مرغ، سالاد با سالاد اختاپوس و آناناس. چه چیز جالبه. اینو بعداً میام برمی‌دارم. غذاهامونو برداشتیم و آماده ایم که حمله کنیم به این غذاهای خوشمزه.
هیجان دارین بچه‌ها؟ عالیه. اکثرشون میگو برداشت. بون اپتیت. غذاهای مرسی. چند تا دوست انگلیسی باحال پیدا کردیم. تقریبا همسال سال خودمون هم هستن. اومدیم اینجا که درینک رو بزنیم. ردی؟ چیرز! با این دوستای عزیزمون که از کشورهای مختلف دور هم جمع شدیم داریم با هم هنگاوت میکنیم و گپ و گو میکنیم و عکس گرفتیم با این دوربینشون. با این دوربین عکسای باحال گرفتیم. 4 تا از این عکس‌ها گرفتیم که هر خانواده یکی رو برداره. خیلی باحالن از کشورهای مختلف. مثلا بگو از کجا؟ شب باحالی رو داریم سپری میکنیم. همجوری معاشرت خیلی خوبی بوده توی این کشتی کروز. یه خانواده از انگلیس اومدن که یه سریشون انگلیسی هن که سریشون اسکاتلندیان و یکیشون هم رومانیایی. یکیشون رومانیاییه و 2 نفرم از آلمان اومدن که یکی از آلمانی‌ها اصالتاً اسلوونی، ما هم که ایرانی. همه دور هر جمعی. حالا بچه‌ها خاصی از شب اینجا میمونیم و بعد میریم میخوابیم. فردا کلی برنامه هیجان انگیز دیگه داریم روی کروز و حسابی مشتاق ببینیم که فردا چجوری. این تورمون داشت دیر میشد، من همینجوری بشقاب به دست پا شدم اومدم تو قایق. آره مثل بالا حداقل ظرف یه بار مصرف گرفت با اون قایقه آوردنمون توی این قایق کوچولوتره که بریم داخل غار. قایقمون هم افتاد با همین دوستای انگلیسی اون که دیشب با هم کلی رفیق شدیم. قاره که هم داریم بریم ببینیم قسمتی از پارک کدبای. ببینین اینجا الان اولین قاریه که واردش شدیم و گفتن که امکان داره مثل میمون هم ببینیم اگه لاکی باشیم. اولین قارمون سالمه. نیکا رفت رانندگی امتحان کنید. Pedaling license. Proof of insurance. We're all gonna fall. Oh yeah. I'm turning the boat. You're doing donuts. باش ریخته که هم از سخت بود. Okay, now I'm on it. Now Alright. Alright, so Yeah. except we're not moving. So did you در خاطرات ونیسشون رو تعریف میکنن که یکی رو قایق خواستگاری کرد. این قایقه همه رو یاد ونیس انداخت. چی داری برمیدارید؟ من اختاپوسه مثل که فرای شده است. اختاپوس سرخ شده، سوخاری شده. اینم فیش کیکه. دیگه ماهی. اینم آخرین وعده غذاییمون توی این کشتی باحال. دیگه بعد این برامون میگردن اسکلو و میریم سمت ماجرای بعدی. اینم لحظه خدافزی با بروکس کشتی خدافزی میکنیم. Thank you. حالا دوباره با این قایقای کوچولوتر، کشتی‌های کوچولوتر میفرستنمون اسکله اصلی. کنار همین دوستامون هم نشستیم دوباره. کروزمون تموم شد، اومدن پیاده‌مون کردن و دیگه خدافظی‌های آخرمون رو با همسفرامون میکنیم الان. یه ماشینمون هم رسید، حالا میریم سوار بشیم بریم سمت هتل. به این آقا میگیم عمو بوقی چون کل راه داشت بوق میزد وقتی میومدیم اینجا. برمیگردیم شهر هانوئی، بعد از اونجا میخوایم پرواز کنیم به سمت شهر بعدی که چیه؟ دانانگ و میریم توی شهر هویان میمونیم و اون اطراف که یکیش دانانگه و یکیش هم یه محل خیلی قدیمی باستانیه.
حالا اومدیم فرودگاه هانوئی با نیکا و والا. دیگه داریم میریم سوار پرواز بعدیمون بشیم به شهر دانانگ و ادامه ماجرای ویتنام. برنامه‌های بعدی رو حتما اگه سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید که از دستش ندید. شما نظری نداری راجع به این تجربه خیلی دیدی من چند سال اینجوری سوار هواپیما نشدم. خیلی خوبه. داریم با یه ترافل ایرلاین میریم که میگن از بدترین ترافل خدا به ایرلاین. خیر بگذرونه. آره میگن خیلی بده، خیلی دیلی داره، ولی امروز که ما به دیلی نخوریم خدا رو شکر. دیگه داریم میریم که بریم. همین الان رسیدیم به فرودگاه دانانگ، دومین فرودگاهی که توی ویتنام بهش وارد میشیم و اینم والای عزیز. آره کاپیتان والا. کاپیتان والا. و حالا میریم یه شهر دیگه میمونیم به اسم هوی ان. گلاب بروتون، من شرمندم که مجبورم اسم شهرها و کافه های اینا رو ادا کنم، ولی میریم که برسیم به ماجراهای این قسمت از ویتنام. این ماشین ما رو الان رسون جلوی هتلمون که بغل رودخونه است. واو ببین چه هتلی. اوه ساختمونش هم ببین چه خوشگله. بریم استخر. آره. برامون ولکام درینکمون هم گذاشتن، نوشیدنی خوش آمدگویی به علاوه یه بیسکویت. حسین هم اینو همچنان از دوره کردنش در نیامد. پول پشتیمون کردیم پر آبجو. اینم آب هندونه است، آب هندونه خوشمزه، هستش هم توشه. اول دستمونو آب هندونه ولکام درینک. به به. چیرز. سلام شما ها. آقا این هویان عجب شهر باحالیه، نه؟ خیلی باحاله. حالا این برمون هم رودخونه است. بازی میخونن، اون صدا داد میزنه و اون ور داد میزنه. خیلی قشنگ میخون. کلا این شهر فانوساست، مثل این که تو همه مغازه‌هاشون هم از این فانوسا آویزون کردن. خیلی قشنگه کاراش. بالا هم داره چونه میزنه واسه قیمت تیشرت. آره میخواد تیشرت نایکی بگیره از اینجا. اینم پیتزای ویتنامی که از غذا خیابونی‌ها گرفتیم برای شام امشبمون. ببینیم پیتزای ویتنامیمون آماده شد، ولی بیشتر شبیه تاکوه تا پیتزا. آره خیلی جالبه. من داشتم اینجوری پهن مثل پیتزا واقعا بیاره، ولی این شکلی بود. بون اپتیت. بون اپتیت. صبح پا شدیم رو به این منظره زیبای رودخونه و دیگه الان داریم میریم صبحونه میخوریم. صبحونه اینکلودده توی هتلمون و بریم سمت کجا؟ دست خدا. دست خدا تو دانانگ.
سلام چطوری؟ صبح بخیر. صبح بخیر، ببخشید. صبح بخیر. چقدر اینجا قشنگه. آره چه صبحونه ای داره. به به. خیلی چیزای دیگه هم اینجا داره. چیکن ساسج و گوجه. اینجا هم که قسمت استیشن املتشه و این ستا رو داره، نیمبو اینا هم داره. این هم خیلی دوست دارم تمام کنم ولی دیگه خیلی دیر میشه به خاطر اینکه باید سریع بریم. و نودله روبرو هم که اینجا منظره استخر داره، استخر روبرویشه. این خانم راهنمامونه. Hi, this is our tour guide. What's your name? My name is Tao. Tao. Alright, very nice to meet you. قراره که این 2-3 روزه ما رو ببره بگردونه با راننده و بهمون برامون همه چی رو توضیح بده. قراره صبحونه رو تو ماشین بزنیم. Morning. Good morning, how are you? I'm good. بالاخره رسیدیم به بانا هیلز، اولین فعالیت روزمون که دست خداست. اینجا هم قشنگه. البته همه چیز دست خداست ولی این دست خداست. این تپه بانا اسمش از همون بانانای موز میاد. اون موقع که فرانسوی‌ها اینجا بودن اسمش گذاشتن بانا، چون اون بالای تپه خنک بوده. میرن اونجا ژنرالای فرانسوی اونجا سکنا میگزینن و دیگه اسم چون بالا موز زیاد بوده اسمشو میذارن بانانا هیلز که تبدیل شده به بانا. حالا الان داریم ورودیشو میبینیم. داریم وارد تلکابینا میشیم، اما تلکابیناش 10 نفر است واسه همین گروهای کوچیکو باید با بقیه مرج کنن، ادغام کنن. همین الان مسیر تلکابین رو شروع کردیم به بالا. اولین منظرم این رودخونه زیبای آبی رنگ فیروزه‌ای قشنگ. نگاه کن. دیگه کابین ما شانس آوردیم 10 نفر رو با همون ننداختن، فقط همین پسر ایتالیایی هست و این پسر ایرانی. پسر ایرانی که همونجا دنبال رو میاد. همه جا هست. داریم از وسط ابرا الان عبور میکنیم و امیدواریم که بریم بالای ابر، وسط ابر نباشه که منظره ها رو بهتر ببینیم. یه داریم میرسیم به دست خدا. از اینجا دست این پله که معروفه به دست خدا رو داریم میبینیم. رسیدیم به این دست خدا که تا الان فقط تو اینستاگرام میدیدیمش. اصلا اینجا رو کلا 7 سال پیش ساختن برای اینکه جامعه سوشال میدیا رو جذب کنن به این قسمت از ویتنام. اومدن این 2 تا دست خدا رو چند سال پیش ساختن و ما هم تا الان همینجوری فقط تو این پست‌های اینستاگرام میدیدیمش و میگفتیم واو باید بریم اونجا. حالا بالاخره داریم از نزدیک میبینیمش.
ببینید چی ساختن. عجب بالرینای گلی. و اینم باز دوباره یه دونه بودای عظیم دیگه. این چندو میشه؟ هزارو میشه. ولی حداقل برای این پله نیومدیم کلی. آره. دل کابین اومدیم. آره این مجسمه بودهاشونو معمولا میذارن بالای عالمه پله. بریم سمت دهکده فرانسوی که بهش میگن فرنچ ویلیج. حالا رسیدیم به این دهکده فرانسوی که بالای تپه است و اینجا سال 1900 ساخته شده. تو همون زمانی بوده که ویتنام مستعمره فرانسه بوده و ژنرال‌های فرانسوی دنبال این بودن که یه شهرکی، یه روستایی، یه جایی برای خودشون بنا کنن که خنک باشه که بتونن بیان مثلا یه ذره از آب و هوای بهتری لذت ببرن، چون که اون پایین خیلی گرم بوده و دیگه میان اینجا بنا میکنن. تمام این ساختمانایی که میبینیم حدود سال 1900 ساخته شده، ولی این پشت اینایی که این طرف میبینیم اینا ساختارهای توریستیه که بعداً اضافه کردن که اینجا رو مناسب‌تر کنن برای توریستان. عجب جای قشنگیه. واو اینا رو ببین. رفتم تو فضای قدیم قشنگ. اینجا اینقدر چه منظره‌ای. همینجوری در راستای این دهکده فرانسوی باستانی که حالا نمال مثلا یه قرن پیش اومدن همینجوری تکمیلش کردن، یعنی به عنوان مکمل ساختارهای توریستی ساختن و چیز میز اضافه کردن، تبدیلش کردن به یه مجتمع تفریحی و واقعا حال و هوا و فضای باحالی داره. محوطش رو ببینید چقدر گوگولیه، با 2 تا پیشی ملوسه شروع شده و بعد دیگه می‌بینید که این آقا چاقالوهای ایکوسان بوداهای چاقالو این جایزه زیباترین مسیری رسیدن به معبد و به نظر من میبره. خیلی خوشگله. اونایی که بچه کوچولا مجسمه‌اشو میفروختن چی بود پس؟ اونا ایکیوسانن. نه اینا بودن. قسمت بعدی مدیوال فیر. میبینید چقدر جذابه؟ ببینیم بالا روش نوشته فرنچ ویلیج، ولی خود این سردره رو تازه ساختن. یس.
این شهر باستانی هویان یکی از میراث‌های فرهنگی یونسکوه و یکی از جذاب‌ترین جاذبه‌های مسافرایی که میان ویتنام و دلیلش هم اینه که اینجا اهمیت تاریخی فوق‌العاده بالایی داره. از قرن دوم میلادی اینجا یکی از مراکز تجاری پرفعالیت دنیا بوده، ولی از قرن 15 تا 18 تو اوجش بوده، بهش میگن دوران طلاییش، که تاجرها از هند، چین، اروپا، ژاپن همه میان اینجا ساکن میشن به خاطر اینکه ارزش مرکزی اینجا برای تجارت رو درک میکنن و میان اینجا ساکن میشن، ساخت و ساز میکنن و هر کدومشون به نوعی به معماری این شهر یه تاثیر میذارن و الان ما میتونیم تلفیقی از همه اینجا رو توی این شهر ببینیم و از قرن 18 به نسبت دست نخورده مونده و قسمت‌های مختلفش که میریم تاثیر گروه‌های مختلفی که اینجا بودن رو میتونیم ببینیم، مشاهده کنیم و خیلی جالبه. حالا مثلا میریم قسمتی که چینی‌ها بودن رو توی معبد چینی می‌بینیم و بعدش میریم پل ژاپنی و ترکیب معماری ویتنامی ژاپنی رو توی پل ژاپنی می‌بینیم. همینجوری که تو خیابونا راه میریم تاثیرهای اروپایی رو می‌بینیم و همه اینا رو اینجا میتونیم با هم داشته باشیم. این یکی معبد چینیشه که چینیایی که اومده بودن اینجا ساکن شده بودن اینو ساختن و تو همین ناحیه هم زندگی میکردن. الان اسم دیگه اینجا شهر چینیه. این خونه هایی که این دور و بر میبینیم خونه هایی بوده که اون چینی های این منطقه توش ساکن بودن. اینجا سبک اروپایی و فرانسوی رو مثلا تو این یکی ساختمونا میتونیم ببینیم. این یکی دیگه از آثار این شهره که متاسفانه الان خراب شده، حالت تخریب شده و در حال بازسازیشو میبینیم. بهش میگن پل ژاپنی که قبلا این ور پل ژاپن بود، چین بوده، این ور پل ژاپن بوده و این دو تا کشور رو به هم وصل می‌کرده، یعنی قسمت ها رو. بعد گفت چند سالشه پل؟ نمیدونم 400 سال فکر کنم. آره ولی سال پیش خراب شده، مثلا یعنی حالا دارن درستش میکنن. الان ببینید توی این عکس مشخصه این پله به این شکل بوده، روی این رودخونه، روی این کانال آبه و این ور قسمت چینی شهر بوده و این ور قسمت ژاپنی شهر. و از طریق این پل با هم دیگه ارتباط داشتیم. اومدیم یکی از این قایق‌ها رو گرفتیم. قایقش کل قایقش 200,000 تا بود که میشه $10 آمریکا و 2 تا چراغ داره، یه دونه اینجا یه دونه اون عقب پشتمون. حالا 4 تا هم بهمون لنترن دادن با شمع که بندازیم توی آب و آرزوامون رو بکنیم. توی این شهر کلاً از قدیم رسم روشن کردن فانوس و اینا بوده، به خاطر همین الان هم که دیگه یکی از مراکز پربازدیده اینجاست این رسم رو همینجوری زنده نگه داشتن و می‌بینید که چقدر نورانی و رنگی و قشنگه. خیلی قشنگه. خب حالا این شمعمون هم روشن کرد و قراره آرزوامون رو بکنیم و بندازیمش داخل رودخونه. خب حالا نوبت من شد، منم آرزو کردم و داختمش توی آب.
انشالله خیر باشه. تور امروزمون تموم شد، رفتیم هتل، یه سری وسیله گذاشتیم و دوباره زدیم بیرون که یه شب دیگه توی این شهر زیبا با این همه رنگامیزی و نور بگذرونیم. یکی از فالوورای خوب پیجمونم پیام داده بودن که توی هوین هستن و امشب تونستیم ملاقاتشون بکنیم و دیگه مرسی و دیگه آره امشب و قراره شب آخرمون باشه تو هوین. فردا میریم سمت شهر بعدی، اسمشه شهر بعدی ما میریم سمت هوه. آره. دوستامون که تو قایق تو کروز دیده بودیمشون هم اومدن، با یه دوست دیگه هم توی سفر پیدا کردن که این دوستمون از آمریکا نورت کارولاینا اومده و دیگه الان جمعمون جمع حسابی. چیرز. برای چیرز. سلامتی. بچه‌ها یه چیز باحال فهمیدیم، این دوست جدیدمون نامزد خواهرش ایرانیه و اینم بچه‌هاشونن. بچه‌هاشون نصف ویتنامی هن نصف ایرانی. They're half Iranian, Persian, half Vietnamese. آقا ما اومدیم تو بار بعدی و دوباره پشن فروت من گرفتم دریکامون و یه دونه ودکای مجانی بهمون داد با یه دونه شیشا قلیون با دوستامون همچنان داریم میزنیم. Hey guys, let's do cheers! مجانی که چه ارز کنم پول دادیم ولی دیگه اینا رو چونه زدیم. Together, all together. صبح روز ششم اولین فعالیتمون این قایقای نارگیلیه. چرا بهش میگن نارگیلی؟ چون شبیه پوسته نارگیله. بعضی هم بهش میگن بسکتبال، یعنی میشه سبدی، ولی خب بیشتر به نظر من شبیه پوسته نارگیله. یکی از باحال‌ترین تجربه ها فعالیتایی که تو ویتنام میشه کرد سوار شدن توی این قایقای نارگیلیه. اوکی؟ اوکی. Yeah, are you ready? Ready. Một cách nằm sạc là lấy lên lấy lên lấy lên ô một cách nằm sạc ok ô một cách nằm sạc حالا نوبت حسین شد. lấy lên ô một cách nằm sạc ô Whoa, oh, what kind of jar? Wow, wow,
واو چطور بود حسین؟ سرم که هیچ آره مراقب باش داری میای من. خیلی تجربه خوبی بود، اصلا فکرش نمی‌کردم انقدر باحال باشه. آخرش البته سرم گیج رفت ولی همونجا انقدر کیف کرده و ذوق کرده بودم که دیگه نگم. تو همین قایقه اومدیم که نارگیلاشون هم ببینید چه نارگیلای عجیب غریبی دارن. تا حالا نارگیل به این شکل ندیده بودن. خیلی عجیبه، نگاه همینجوری پره. ما رو آورد گذاشت اینجا گفت وایستین روی این به عنوان ستونا. درخت قرار عمل کنیم. بای بای الان رسیدیم به شهر دننگ که سومین بزرگترین شهر ویتنامه. یه توقفی داشتیم، توقف کوتاه که این دهکده مرمر رو ببینیم. تمام این سنگایی که می‌بینین از مرمر درست شده و به خاطر اینه که کوههای مرمر نزدیک اینجا هستش و اینا میان ازش مرمر میگیرن و توی ساخت مجسمه‌ها استفادهش میکنن. یه چیز جالبی که تو ویتنام هست اینه که کلا هر دهکده‌ای انگار به یه چیزی معروفه و همشون با همدیگه اون حرفه رو میگزینن و انگار که دیگه متخصص میشن تو همون حرفه و دیگه همه میدونن که برای چه کاری، برای چه جنسی باید کجا برن. الان مثلا اینجا که دهکده مرمره، تمام مغازه‌ها پشت سرم مرمره. قبلش هم که یه شهر نجارا رو دیده بودیم که اونم همشون پشت سرم مبلمان میفروختن. اینجا هم نگاه کنید کارگاهشون. اونا کوههای مرمر اونجا. این جاده بین دانانگ تا هوه هست در قسمت مرکزی کشور که کنار اقیانوسه و انداخت تو جاده ساحلی که بتونیم بیشتر فیض ببریم از مسیر، وگرنه یه جاده نزدیک‌تر هم بود. از اینجا میتونیم بافت شهری شهر دانانگ هم ببینیم. اینجا پل اژدهاست، نگاه کنید سر این ور اونورش، اون ورش سر اژدهاست، این ور تهشه. خیلی بامزه است. اینم یه پل دیگه. اینم که سومین بزرگترین شهر ویتنام و فوق‌العاده شهر مدرنیه. اومدیم بالای این تپه توی یه کافه وایستادیم، یه توقف کوتاه. نگاه کن چه منظره ای داره. هایون پاس شبیه اسمای لورد آف the رینگزه. حالا رسیدیم به شهر هوه، یه شهر نسبتاً کوچولوئه و کمتر پیشرفته است نسبت به بقیه شهرهایی که تو این سفر دیدیم و قراره ببینیم. خیلی حالت محلی تر داره. حالا اولین مقصدی که ما توی این شهر اومدیم، قبر یکی از شاههای خیلی معروفه که اینجا سلطنت می‌کرده. یعنی این شهر هوه 150 سال پایتخت ویتنام بوده، از اوایل قرن 19 تا وسطای قرن 20 که دیگه از فرانسوی‌ها مستقل میشن. پایتخت ویتنام اینجا بوده و یه سلسله سلطنت داشته که از یه جا به بعد همشون مترسکای فرانسوی‌ها بودن و در واقع قدرتی نداشتن توی این کشور و فقط فرمان بردار فرانسوی‌ها بودن. ولی اون یکی از شاههای خیلی معروفشون که دقیقاً زمانی که
فرانسوی‌ها میان اینجا رو میگیرن شاه بوده و همچنین طولانی ترین شاه این سلسله بوده که توی این منطقه حکمرانی میکردن. قبرش اینجاست و همچنین محل عبادتش اینجاست. اون میاد اینجا رو برای خودش پیدا میکنه چون معتقد بوده که مثلا زندگی دائمی بعد از مرگه، چون زندگی این دنیا موقته. به خاطر همین می‌خواسته یه جای خیلی خوب پیدا کنه برای قبرستون خودش و تو زمانی هم که زنده بوده در حین اینکه اینجا ساخته می‌شده به عنوان قبرستون دائمیش، اینجا محل عبادتش بوده، هم معبد داره هم قبرش اینجاست. این جزیره که وسط دریاچه می‌بینین این محل شکارش بوده، مثل اینکه توش پر خرگوش بوده، میرفته اونجا برای خودش شکار می‌کرده. یه سری جای دیگه‌اش مثلا محل پیاده رویش بوده. کلاً برای خودش یه دونه مجتمع ساخته بوده که تو وقتی زنده است حال کنه و عبادت کنه، وقتی هم مرد دیگه کلاً اینجا بمونه. حالا این شاه خیلی با فرانسوی‌ها مقابله میکنه، باهاشون میجنگه، 10 سال با فرانسوی‌ها میجنگه، ولی دیگه در نهایت وقتی که میمیره کسایی که بعدش میان دیگه تبدیل میشن به مترسک‌های فرانسه. یکیشون که مخالف فرانسوی‌ها بوده فقط 3 روز حکمرانی میکنه و بعد فرانسوی‌ها دستیسه میچینن و کلا زیر پاشو گلیم از زیر پاش میکشن و کسایی که بعدش میان فقط اونایی بودن که با فرانسوی‌ها حسابی همکاری میکردن. راستی اسم این سلسله‌ای که توی هوه حکمرانی میکردن 150 سال نوئن بوده که بیشترین فامیلی که توی ویتنام پیدا میکنی همینه. آقا ما تصمیم گرفتیم که اینجا تبدیل بشیم به ملکه و پادشاه. ایشون قراره شاهمون باشه. ایشون هم قراره پسر شاهزاده. و حالا شما رو دعوت میکنم به تئاتر از قشنگمون. این هم تئاترمون. ما قراره اینجا از اینجا به بعد سلطنت کشور رو به عهده بگیریم. همینه که هست. فرانسوی‌ها اومدن غلط کردن، اومدن دهنشون رو سرویس میکنن، بیان با من طرفن. پسرم بعد از مرگ من تو شاه این مملکت خواهی. مرسی پدر. حواست باشه دهن فرانسوی‌ها رو سرویس کنی، اگه بگیرنت روحمو از اون دنیا میفرستم پارت کنه. مرسی فرانسوی‌ها رو تو نشی مترسک فرانسوی‌ها. حتما. اینجا مراسم تاجگذاری داریم. روز گرمی کارگرهامو از دست دادم. آخه کجای دنیا شاه متاسفانه کوین رو چیز میکنه، باد میزنه، رفته خودش اصلا مسئول باد داشتیم تو باید بزنه. بلندشون رو باد بزنه. تاریخ ویتنام رو تحریف کرده این خانم ملکه. اینجا قبر شاه رو میبینیم ولی این به صورت نمادین درست شده به خاطر اینکه گفتن وقتی که اینو خاک کردن، شاه رو خاک کردن با جواهرات و اینا خاکش کردن، واسه همین نمیخوان که کسی از عموم بدونه که این قبر دقیقاً کجاست که نخوان برن ازش توضیح بکنن. برای همین اینجا جای دقیقش نیستش، میتونه هر جایی توی این پراپرتی بزرگ باشه، این زمین بزرگی که ما الان وارد شدیم. جیغلی‌های ویتنامی انا جیغله اومدن تور برای های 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 خوشحال شد گفتیم ایران. Where are you from? ایران. Where you get beautiful? Where you get beautiful? Miguel, I love you. I love you. You love me. You're so cute, all of you. You're so pretty. آقا اینا همشون انگلیسی بلد بودن که خیلی خوب حرف می‌زدن. تازه اینجا شهر مثلا کوچولوشونه، پس خوبه نسل جدیدشون حسابی دارن. من گفتش do you like Vietnam؟ گفتم که I love the country. He's like yeah thank you. چه جالب. من کرک و پرم ریخ اینقدر بچه‌هاشون خوبه. تحصیل کرده جامعه. خیلی باحال بودن اینا. حالا اومدیم سیتادل که در واقع قلعه سلطنت پادشاهی این شهر هستش.
زمانی که اینجا پایتخت بوده. ما الان توی دروازه اصلی شهر امپراتوری قرار داریم، یعنی اومدیم طبقه بالای دروازه، از زیرمون فیل رد می‌شده وارد اینجا می‌شده. این محوطه‌ای که اینجا می‌بینید بهش میگفتن شهر امپراتوری و اون قصری که اون پشته اون محل کار شاه بوده و توی این ناحیه اصلا زن‌ها اجازه نداشتن وارد بشن، فقط مردا میتونستن بیان توی شهر امپراتوری. ولی دقیقاً پشت این ساختمون شهر ممنوعه بنفشه که محل زندگی شاه و ملکه و حالا مثلا همون حرم سراش و اینجور چیزا، خانواده‌اش کلا توی اون شهر بنفش شدن. ولی چون زنان نمیتونستن وارد اینجا بشن، کلا زنها مجبور بودن از اون در پشتی برن وارد قصر محل زندگیشون بشن. اینجا شاه میومده وای میستاده برای مردم سخنرانی میکرده. حالا اومدیم توی شهر ممنوعه بنفش که فقط شاه و خانواده‌اش و حرم سراش میتونستن وارد شن. حالا نمیدونم میگم حرم سرا چون کلمه‌شو نمیدونم چیه برای اون خانوما. این قسمت کامل از بین رفته. میبینید تازه این خونه هایی هم که اون طرف هست بازسازی شده. توی جنگ با آمریکا قشنگ اینجا رو میزنه بمبارون میکنه و دلیلش این بوده که اون ویتکام که همون گروه کمونیستی بودن که آمریکا داشته باش میجنگیده، میومدن تو جاهای میراثی اینجوری قایم میشدن که به هوای این که مثلا آمریکایی‌ها بمب نمیزنن اینجور جاها رو، ولی اونا هم دقیقاً میگفتن که غلط کردین، میومدن بمب میزنن. متاسفانه همونطور که تو ولاگ‌های قبلی گفتیم، این یه لکه ننگ توی تاریخ آمریکا که خیلی ازش خجالت میکشن بابت کارهایی که توی ویتنام کردن. They will perform in the Royal Theatre. اینم مهمونای برنامه. اومدیم با اینا داریم عکس میگیریم. خیلی باحال. قبل اجراشون. حالا آوردن رسوندنمون هتلمون. اینجا یه هتل 4 ستاره گرفتیم، قیمتش هم $20 بود، فقط برای همین یه شب گرفتیم. وسایلمون رو گذاشتیم تو هتل و یه استراحت ریزی کردیم، اومدیم بیرون قدم زنیم. این وینکام پلازا یه دونه مال بزرگ توی این شهر و یکی از جاذبه‌های اصلیشه. حالا اومدیم طبقه 31 هتل زنیت که منظره شهر رو ببینیم. این هم از شهر هوه. حالا اومدیم اینجا بوفه کره‌ایه ولی سیستمش مثل کورین باربیکیو نیست، مثل هات پاته. خیلی جالبه. غذا خاممون رو میریزیم تو این، بعد میبریم سر میز میپزیمش. این وریا همه غذاهای پخته است، میز اینور، میز اونور غذاهای خامه. اینا همه غذاهای خامه. اینجا رو ببینید چی داره میپزه این وسط. گوشت کره‌ای. همش گوشته. همه چی توشه، گوشت و نودل و سوسیس و همه چی. حالا اومدیم خیابون واکینگ استریت هوه که ببینیم نایت لایف اینجا چه خبره. باز باحالی داره که بیا اینا هم تو بید.
اینجا یه کلاب داره. اومدیم یه فرودگاه خیلی کوچولو توی همین شهر هوه، شهر هوچیمین که مدرن ترین شهر کشور ویتنامه، سایگون سابق. این دفعه اومدیم حتی از با این راهرو هم میره تو هواپیما، برخلاف قبل که با اتوبوس و اینا میرفتیم. جالبه ها. هرچی فرودگاه ریزش همه چی داشت، خیلی هم شیک و بیکتر بود. واسهشون رو ببینید چقدر قشنگه، خیلی مرتب و شیکه. به شهر هوچیمین یا سایگون سابق خوش اومد. دیگه رسیدیم. های حسین. اولین جایی که تو جنوب کشور ویتنام اومدیم تونل کوچیه، خودشون میگن کوچی. قیمت ورودیش نفر 90,000 تا، $3.60. $3. بعد اینجا نقشه‌شو می‌بینید که حالا احتمالاً یه تور 2 ساعته باشه، یکی 2 ساعته. این تونل مربوط به زمان جنگ آمریکا و ویتنامه. ویتنامیا یا گروه ویتکان که با آمریکایی‌ها می‌جنگیدن از این تونل‌ها خیلی استفاده کردن. یکی از استراتژی‌هاش این بود که از این تونل‌ها استفاده کنن. اینکه کی ساختتش خیلی مرموزه، منتها میگن که احتمالاً محلیای اینجا، اونایی که مخالف بودن با حضور آمریکا و دوست داشتن که کشور یکی بشه و دوباره یک کشور متحد ویتنام داشته باشن، این تونل‌ها رو ساختن که اون گروه ویسی کمک کنن که جنگو پیروز بشه علیه آمریکا. حالا میریم داخلش می‌بینیم که چجوری از این تونل استفاده می‌کردن برای مبارزه. اینجا این همون کانالیه که الان ما می‌خوایم بریم داخلش، ولی فقط یه دیگه کانالو میریم. نشون داده چجوری سربازای ویتنامی اون تو نشستن دارن چای و چای قهوه می‌خورن، استراحت می‌کنن. اینجا قایم می‌شدن، اونجا هم آمریکا هنوز داشته حمله می‌کرد. اوه بالای تونل هم اینجا میدون جنگو کشیده. این از زمان حضور فرانسوی‌ها و جنگ ویتنام با فرانسه ساختش شروع شده از این قسمت. بعد از اینکه جنگ علیه فرانسوی‌ها میبرن، بلافاصله آمریکایی‌ها میان اینجا مستقر میشن. فرانسه توی قرارداد تسلیمش با هوچیمین که رهبر جنبش ویتنام بوده که استقلالشون رو بگیره، ذکر میکنه که به یه شرط ما میریم که تو بذاری جنوب ویتنام موقتاً از شمال ویتنام که کمونیستا گرفته بودنش مستقل باشه، که یه دولت مثلا دموکراتیک اونجا فعال باشه که فرصت داشته باشن آدما توی یه سال فکراشون رو بکنن، بعد دوباره رأی گیری بشه که آقا اصلا ملت کمونیسم رو میخوان یا نه. ولی قبل از اینکه فرصتی ایجاد بشه که واقعا مردم بخوان فکر کنن و رأی بدن و اینا، آمریکا برای اینکه از گسترش کمونیسم جلوگیری کنه میاد توی جنوب ویتنام مستقر میشه و به این بهونه که جنوب ویتنام یه دولت دموکراتیک داره و مردم دوست دارن دموکراسی داشته باشن، ولی کمونیست‌ها دارن به زور سعی میکنن یه دیکتاتوری رو به کشور القا کنن. خلاصه این میشه که این قسمت‌های جنوبی یه سری‌ها می‌خواستن مقاومت کنن، این تونل‌ها رو میسازن که بعداً بتونن به ارتش شمال ویتنام کمک کنن که با نیروهای آمریکایی مقابله کنن. محلیای اینجا، حالا تولیدرمون داشت میگفت محلیای اینجا صبح میرفتن سر کار، شبا میومدن یواشکی این تونل‌ها رو میساختن. کل این ناحیه قرمز این شبکه تونلیه. این ورودی بوده که لای برگا قایم شده بوده. ببینید چقدر کوچولو درست کرده بودنش که هیچ کی شک نکنه و پیداش نکنه، یعنی حتی فکرش هم نمیکنه کسی که این شاید ورودی غار باشه. واو. Can I do the same? Yeah, take the picture. When you come in, you come out. حالا من میخوام امتحان کنم. من که قطعا رد میشم راحت. میافتم؟ خب من میرم روش وای میستم بچه‌ها. دیگه بیرون نمیاد. She cannot come. She cannot. میخوای بمونی اون تو؟ Okay. Great job. اوه تونله واقعا. آها نشستی و پایین. آره بده. نور بنداز با یه گوشی دیگه. نگاه کنین این واقعا ورودی تونل مسکی.
خیلی باحاله. حسین هم رفت. حالا حسین بیا بیرون. بیا بیرون. واو خیلی راحت و راحت رفتی تو. این تله‌ایه که ساخته بودن برای که سر بازار رو بندازن تو دام. اوه دیدی؟ میگه سر اینا یه سمی هم زدن که اون سمه باعث میشه که تو مرگ آرومی داشته باشی و قشنگ مرگ اذیتت کنه، یعنی یهو نمیری. اینجا قسمت کارگاهه که هر کسی موظفه که کمک کنه اون تله ها یا موشک ها رو بسازه. مثلا اینجا دارن موشک میسازن، اون خانم اونجا داره با چوب بامبو که به این شکله تیزی میسازه که داخل تله ها بذاره. و همچنین اینجا میتونیم ببینیم که هر کسی داره یه کار به عهده گرفته و داره انجام میده. این چقدر جالب درستش کردن اینجا رو. اینو میبینین؟ این مین بوده، مین روی زمین. این درخت کوچولویی که میزنن روش یه دونه نشونه بوده که خود ویتنامیا بتونن بفهمن این مینه، ولی آمریکایی‌ها که نمیدونستن پاشونو میذارن رو مین و میترکن. این سبدی که اینجا میبینیم سبدیه که برنج رو از پوستش جدا میکنه و همچنین باعث میشه که برنج خشک بشه. نگاه کن الان از زیرش میاد. برنج داره میاد. برنج پوست کنده شده و خشک. این وسط اثر بمب خوردگی رو میبینیم هنوز بعد این همه سال. این حفره وسطش مشخصه. حالا میخوایم بریم داخل این تونله. میگه که اصلا نمیتونیم اینجا ایستاده بریم، باید خم بشیم بریم. حالا داریم وارد کانال میشیم. این تونلاش خیلی دیگه آدمو میبره تو حال و هوای جنگ اون زمان. بعد اونایی هم که میگن کلاستروفوبیک، اونایی که میترسن، یعنی استرس و دلهوره میگیرن از فضای تنگ، اصلا نمیتونن بیان اینجا. کلن باید دولا را بریم. خب اینا که کمردرد میشن. خب باید 4 دست و پا بریم ها. این اینجا کولر داشت مثل یه باز خوبی اومد. خیلی وحشتناکه. نگاه کن چند تا گزینه گذاشته، میتونی 20 متری که رسیدی خارج چی، الان اینجا یه خروجیه، میتونی هم ادامه بدی. اونایی که دیگه حس خستگی میکنن چه خنکم میتونن خارج شن زودتر. خب خنکه خود تولیدرمون توضیح میداد که اینا کلی تازه این قارا رو گشاد کردن برای توریستا، چون خود ویتنامیا خیلی ریز بودن و برای اینکه آمریکایی‌ها بیان گیر کنن و ویتنامیا راحت رد شن تونلا رو تنگ ساخته بودن، ولی الان گشادش کردن که توریستا مثل ما، توریستای چاقال مثل ما بتونن میان رد شن. ببین اینجا دیگه خیلی تنگه، مثلا باید بشینیم بریم. وای شیت. خیس عرق شدیم ولی 100 متر رو تمام کردیم. این قسمت رسیدیم به قسمت خوابگاهشون، جایی که یه تخت گذاشتن که بتونن بخوابن استراحت بکنن سربازا و طوری دورش گذاشتن که پشه مشا نخورتشون، چون که پشه مالاریا که به شدت خطرناکه و کشنده خیلی راحت میتونه وارد این تونلا بشه. حالا گفتش که میتونین تونل رو ادامه بدین ولی این دفعه دیگه گاید ندارین، تولیده باتون نمیاد. خب الان ما اومدیم دوباره، این دفعه این قسمتی که اومدیم کاملا اوریجیناله، اصلا یعنی درشت نشده، گشاد نشده برای توریستا. این اتاقی هم که هستیم گفتی؟ نه نگفتم. این اتاقی هم که هستیم اتاق ضد بمبه که اینجوری فشار بمب رو پخش میکنن، اگه اینجا رو زدن اینجا میان پناهگاهشونه. حالا از همین اتاقی که ضد گلوله است میخوایم بریم و وارد قسمت جلسه ها بشیم، جلسه میتینگاشون. این تنگ‌تره. آره سخت بلندتره این قسمت ولی تنگ‌تره. اینجا اتاق من جلسه است.
این جاهایی که الان کندن اینجوری بازش کردن قبلا اینجا سقف از جنس همین زمین بوده، یعنی اینا کاملا فضای بسته بوده، الان بازش کردن این سقف رو گذاشتن. من گفتم از اینجوری هم فیلم بگیرم ببینیم که چقدر تنگه. هی من دارم میخورم به این دیوارها و من خودم کوچولو کردم. رسیدیم به قسمت بعدی. چه سریع قسمت اینجا غذا میخورن، غذا خوریشه. توی اتاق قبلی نقشه هاشون رو میکشیدن. خیس عرق شدیم. وای. خب چطور بود حسین؟ خیلی تجربه عجیبی بود. واقعا جالب بود. خیلی جالبه چون که بچگیام در مورد این چیزا میخوندیم. بعد بازی‌های بتلفیلد ویتنام و اینا که بازی می‌کردیم تو همینا بودیم. بعد خیلی حس جالبیه واسه من که بیام واقعیش رو ببینم، بعد پشت سرم هم داره تیراندازی میشه. اصلا یه حس خیلی عجیبی داره. واقعا عجیبه. غذایی بوده که این جنگجوها توی این غارا می‌خوردن، چون که پختن و خوردنش خیلی راحت بوده و بدون بو بوده نسبتاً و خیلی غذای مغذیه. و حالا میگن که داخل بادوم زمینی، پودر بادوم زمینی می‌ریزی، اینو اینجوری می‌کنی و چون حالت چسبناک داره راحت میچسبه و میتونی بخوریش. بعد اینجا بهتون به اون چای هم دادن که قشنگ تجربه اصلیش رو بتونیم داشته باشیم. حالا بخوریم ببینیم چه مزه‌ایه. خیلی خوبه. با سیب زمین و پودر بادوم زمینی خیلی خوشمزه بشه. اصلا فکرش نمی‌کردم خوب بشه. فکرم خودش بود بوی چیز مزه بادوم زمینی بوده. ولی خودش اصلا مزه سیب زمینی میده. بی‌مزه است. میگه این چایش هم از پانالیپ درست کرده که این گیاهه. این گیاهو جوش میجوشونن و خیلی خیلی طعم خوبی داره. من خیلی خوشم اومد. رسیدیم به مرکز شهر. هتلمون هم اینجاست و نزدیک اپرا هاوسه. رسیدیم به هتلمون تو یکی شهر. حالا دیگه اومدیم بیرون که پرجمعیت ترین، مدرن ترین و بزرگترین شهر ویتنام رو با هم دیگه بگردیم. شهر سایگان قدیم، هوشیمی جدید. اینجا رو ببینین، اونجا هم نوشته اتوبوس شهربینی سایگون. کلا اینا اسم باستانی این شهر رو حتی خیلی هاشون ترجیح میدن به اسم هوچیمین، با اینکه اسم رسمیش هوچیمینه ولی هنوز خیلی ها به سایگون میشناسنش. واسه همین از این بعد ما هم تو این ویدیو میگیم سایگون، چون خیلی اسم خفن تریه. قبول داری؟ با ابهته. اسم فرودگاهش هم SGNه. آره. اسم رودخونه‌شون هم سایگان ریوره. دقیقاً. بارکلا. پس بچه‌ها از این لحظه به بعد هوچیمین شد سایگان. این تیکه واقعا شبیه شانزلیزه است. قبول داری؟ اینو دیگه قبول داری. نگاه کن اونای مجسمه‌هایی که جلوی پنجره هستن رو نگاه کن، این عین شانزلیزه است اینجا. دیدی؟ اینجا هم دقیقاً زده که سال 1880 ساخته شده. هتل شیکی هم هست. دلیل اینکه اینجا انقدر شبیه فرانسه است و حتی بیشتر از هانوی اینه که تو بلاگ‌های قبلی هم توضیح دادیم که اینجا 100 سال تحت استعمار فرانسه بود و مخصوصا توی این قسمت جنوبش رو فرانسه کلا حکمرانی رو توی قسمت جنوب انجام میداد و اون زمان هم امپراتوریای همین ویتنام سمت جنوب بودن. این روی این قسمت بیشتر ساخت و ساز کرده، مخصوصا این هوچیمین دیگه خیلی حالت فرانسوی گرفته. همینجوری الان اینجا هم می‌بینیم انگار تو شانزلیزه داره. من واقعا از این منظره خوشم اومده. خیلی شهرش قشنگه. نگاه کن چه ساختمونایی، چه تزییناتی، چه نورایی. ببین چه عکسی ازمون گرفتن. نشون بده. اینم عکس ستایمون که اینجا برامون آقای ویتنامی برامون. چه لباسای باحالی دارن اینا.
این رستوران لوکالیه که راهنمامون پیشنهاد داد. این رستوران حسابی بزرگه ها. از اینجا تازه میرسیم به قسمت اصلیش. قیمت قشنگ آمریکایی بود. قیمت غذاش آمریکایی نیست. آره این چقدر بود؟ 440,000 تا بود ولی برای گفت برای 3 تا 4 نفره 440,000 میشه 20 خورده ای ولی برای چند نفر؟ حلزونا چقدر بود؟ در می اومد 6 دلار. نه آره 6 دلار. تو فرانسه و اینا حلزون میخورن به اسم اسکارگو که اونا خیلی منسجمه. این یکی خیلی فرق داره. اصلا حلزونش با هر حلزونی که قبلا خوردم فرق داره. اینا قشنگ نرمه. قشنگ حلزونه که داره در میاد. اون حلزون فرانسویا قشنگ مثل اینه که داری گوشت میخوری ولی این قشنگ خود حلزونه. این خانم الان داره یه دونه رول ویتنامی خیلی کلاسیک برامون درست میکنه. کاهو گذاشت لاش. اوه چه جالب. از این نودلا هم روش گذاشت. ایول گوشتش هم خودش برام میذاره لاش. Thank you. حالا داریم میریم وارد واکینگ استریت سایگان بشیم. اینجا رو میگن که شبیه واکینگ استریت پوکت یا پاتایا و اینجور چیزاست. ورژن ویتنامشه. بریم ببینیم چه شکلیه. آره ساختمون پست. این ساختمون پست و فرانسوی‌ها سال 1886 درستش کردن، اون 140 سال پیش و سبک فوق‌العاده اروپایی داره، کاملا اروپاییه و اون سمتش هم کلیسای نوتردام رو درست کردن که یعنی در واقع کلیسای نوتردامی ویتنام. بعد جالب این ساختمان‌های قدیمی همجوری کناراش ساختمان‌های جدید آسمون خراش، این ور و اون ورش همجوری ساخته شده. این کلیسای نوتردام هم در حال رنوویشن الان. اینجا رو دیدی؟ اینا تلفن بوثاشونه که بخاطر کشورهای مختلف زنگ بزنن با تایم زوناشون اونجا بوده. اوه. هر کشوری نوشته ساعت چنده که اگه رفتی زنگ بزنی در جریان باشی. این پستخونه‌ای که الان داریم می‌بینیم بیشتر دارن توش سوغاتی می‌فروشن و خدمات توریستی. آره و خدمات توریستی دارن ولی حتی به عنوان پست آفیس هم ازش دارن استفاده میکنن. نگاه کنین اونجا اون خانم مثلا وایساد داشتش جعبه‌شون میداد که پست کنه. قشنگ هم استفاده اصلیشو داره هم استفاده توریستی و سوغاتی فروشیشو. که البته سوغاتی اینجا گرون‌تره چون همه توریستن. نگاه کنین. اینم از ساختش.
فعالیت بعدیمون تور داخل مکونگ، رودخونه مکونگ دلتا که خیلی رودخونه بلندیه. قبلا تو ولاگ‌های قبلی تو کشورهای مختلف هم دیدیمش. این قسمتش یه سری جزیره داره و ما قراره بریم 3-4 تا از این جزیره‌ها رو ببینیم. این 4 تا جزیره اینجا اسم 4 تا حیوانات مقدسشون رو داره: اژدها، لاک‌پشت، فینکس، یکی هم تویسون، حالا نمیدونم چرا. این چند تا از این نقطه‌های این جزیره رو میریم. بعد جزیره ققنوسش رو یه سر میریم. بعد میایم اینجا که وارد اون طرف رودخونه میشیم. اینجا هم یه رستوران میریم و بعدم میریم کوکونات کندی. بعدم برمیگردیم اینجا. این هم آبجوی محلی همین شهر. بیا سایگون حبیبی، بیا سایگون. منم بستری کیتیت بخورم. این چیه؟ هوانان. مزرعه زنبور. This is bee Poland. Oh, bee pollen. This is bee Poland. ببینین این کرمایی که داره میزنه به ما و حتی میخورن به این شکل که ریختش روی قاشق با کنارش عسل، بهش میگن رویال کریم. رویال جلی. تا جایی که من متوجه میشم غذاییه که به ملکه میدن. خیلی خواص برای سلامتی داره. ملکه زنبورا، نه ملکه زنبورا. با موز خشک و زنجبیل خشک هم میخورن این چای عسلشونو. از این الکتریک کارا برامون گرفت، ماشینای برقی، و الان سوار شدیم و معلوم نیست کجا میخوام ببره. دیگه رسیدیم به فعالیت قایقیمون. اومدیم و این قایقا الان منتظرمونن سوار شیم و بریم توی رودخونه سرسبزش. نگاه رودخونهش خیلی گلالوده ولی خب اطرافش خیلی سرسبز و قشنگ. جزیره بعدی برامون تازه آب نارگیلم گذاشتن. بزن به سلامتی. شما چیرز. پرژن اکسپلورر. قایقمون ما رو آورد جزیره بعدی، بهش میگن کوکونات آیلند، جزیره نارگیل، و اینجا نارگیل درست میکنن. حالا بریم ببینیم. نارگیله رو پوست میکنه، بعد میاد این طرف گوشتاشو برمیداره، آب گوشتاشو میگیره که بهش میگن شیر نارگیل. بعد شیر نارگیل رو میریزه این تو. نگاه، یه آب خیلی غلیظی داره، با آب وسط نارگیل فرق داره ها. شیر نارگیله از گوشتش میگیره، اینجا میپزه، اینجا سمپل داره. بعد دیگه خشک میشه اینجوری میشه. ببینم. او نگاه، این الان شیرشه که گذاشتن خشک بشه. بالا نگاه، یه چیز نرمه. اینم غذای امروز ما، یه ماهی درسته که قراره شیر کنیم. چقدر شیک گذاشته، شبیه تابلو رفتیم. اصلا که حرف میزنه میچرخه. میخواد برامون لقمه درست کنه دوباره. خیلی جالبه سیستمشون، میام سر میز برات لقمه میگیرن. دیشبم کلا غذاهامون رو همون خدمتگاه رستوران درست کرد. Tamarind, this one, right? No, tamarind. What is this? This is soy. من واقعا رفتم کاملا تو فضای محلی کشور. دوستان، برنامه تور امروزمون تموم شد. برگشتیم هتل و دوباره زدیم بیرون که برنامه‌های شب رو شروع کنیم. واقعیتش تا اینجای این سفر ما 6 تا کشور تا حالا رفتیم. تا اینجای کار ویتنام کشور محبوبم بوده. از بین همه اینا کشور منتخبم ویتنام بوده. خیلی جالبه، خیلی تنوع زیاد داره و تمام چیزایی که توی بقیه کشورها تا الان دیدیم، از تایوان گرفته تا تایلند و هنگ کنگ و همه چی
اینجا انگار یه جا همه رو داره و در این حال اون حس و حال خاص ویتنامی خودش هم داره. بالی میگیره طرف داره الان کل سرنوشتش رو براش توضیح میده. ما دوباره اومدیم واکینگ استریت سایگون. امشب دوباره برگشتیم اینجا. من گفتم من این حلزونه رو باید بخورم وگرنه ناکام از اینجا میرم. عجب حلزونیه. اینا رو ببین چه شاخکایی داره. این حلزونه در نمیاد. در بیا دیگه. حلزون آبی. اینا چقدر خوشگله دور چشش رو. نگاه رو باید دیدش میتونید. اینو بگی بابا پسره داری کلنجار میره حلزون رو منو در بیاره. Can I touch it? آره یکم هم نرمه هم سفته. امروز سفره ماهی جدید آورده. نگاه کنی یکی خال خالیه چشاش هم درشته. نمیخوای اینو بخورین؟ من خوردم من سفره ماهی. آخه این فرق داره سفره ماهی. شاید طعمش هم فرق کنه. اینو راه میره واسه یکی سفره ماهی عجیبه. این سفره ماهی نیست. پس عقربه. چیه خرچنگه. واو این یه رو خرچنگه. اینو هم بگیریم بخوریم. این خیلی چیز عجیبیه. چیز عجیب غریبیه خدا. این چیه سفره ماهی با دست و پا؟ جلل خالق همچین چیزی تا حالا ندیدم. نگاه کن این یکی میگو داره که دستاش شبیه دست خرچنگه. دست دراز. ببین اینجا کلا حیواناش اصلا واقعا من نمیدونستم تو دنیا وجود داره. میگویی که دستاش مثل خرچنگه. سفره ماهی که شبیه خرچنگی که شبیه سفره ماهیه. لابستری که شبیه هزار پاه. اصلا همه چی اینجا داره. این مارماهی بلند شد. چه میکنه این مارماهی؟ آره انگار دارن با هم کشتی میگیرن. بخوریم ببینیم چه مزه‌ایه. خب من اینو میذارم توی این. ببینیم چطوره. مزه بزروک میده. اصلا قشنگ تکسچر بزروک داره. ببینم. فقط صوتش زیادی تند بود. خوب شد زیادی. جالبه. بچه در کمال ناراحتی با دوستمون بالا خدافظی میکنیم و بقیه سفر رو دیگه با همون نیستش. خیلی خوش گذشتش. مرسی که منو دعوت کردین. خیلی جات خالی خواهد بود. آره خیلی خوش گذشت. مرسی از شما که همراهی کردین. والا از دوستای خوبمون تورنج کانتیه دیگه. ما هم برگردیم دوباره میبینیم. دوباره برنامه‌هامون با هم شروع میشه. خدافظ. سفرت به سلامت.